الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد قال الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العلي العظيم. به اجازه علمای بزرگوار، برادران، عزیزان، دانشمندان و همه جوانان عزیزی که در اینجا حضور به هم رساندند، خواستم مطالب چند پیرامون میلاد با سعادت پیامبر بزرگوار اسلام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم و همچنان میلاد نوربخش و میلاد منتشر کننده علم و دانش امام جعفر صادق علیه السلام خدمت شما عزیزان و بزرگان لحظات قرار داشته باشد. گرچه در ابتدای پروگرام اینچنین نبود که بنده در خدمت شما مطالب را به عرض برسانم، ولی از آن جایی که ریاست محترم فرهنگی تشکیلات این برنامه را روی دست گرفتن، یک عمل نیکو بود و نیکو است. خواستم در خدمت شما عزیزان قرار بگیرم. از ایشان و سایر دوستانی که در این برنامه زحمت کشیدن تشکری می‌کنم. ولی ما در جریان هفته رحمت للعالمین قرار داریم، در جریان سالروز یک ولادت رحمت، نور، عزت، صلابت، امنیت و شکوه انسانها و در سطح کل روز ولادت انسانیت در عالم بشریت قرار دارد که همانا ولادت پیامبر بزرگوار اسلام و همچنان فرزند عزیزش امام جعفر صادق علیه السلام است که از اینجا این روز خجسته و مبارک و نیکو را به همه امت اسلامی، مخصوصا ملت مسلمان افغانستان و اختصاصا شما حضار گرامی مبارکباد عرض می‌کنم. ولی پیامبر بزرگوار اسلام برای اون طوری که قرآن از نشان مطلب خاصی را در رابطه با جایگاه و مقام پیامبر بزرگوار اسلام و بندگان خدا و به انسانهای هوشمند ابلاغ می‌کند. موضوعی از عزت و رحمت و شکوه و جلال بحث می‌نماید. آیه قرآن نشان را که تلاوت نمودم، خداوند و پیامبرش خطاب می‌کند که ما تو را به صفت یک عنصر رحمت برای نجات انسانها و نجات بشر و همه موجودات فرستادند.
همونطور هم عملا پیامبر بزرگوار اسلام جایگاهش را و نقشش را و موقف عملیش را برای نجات بشریت به ثمر رساند. جزیره العرب محیطی بود که جز وحشت، ترس، انسانکشی، بی‌عدالتی، ظلم، جور، نفاق چیزی در اون صحرای کش دیده نمیشد و به مشاهده نمیرسید. اما این نوزاد نور و عزت سرانجام از آن انسانهای وحشی امروز انسانهای ارزانمون که امروز از برکت مبارزات و بی‌صبر و انقلاب و جهش پیامبر بزرگوار اسلام بیش از 1 میلیارد انسان، بیش از 1 میلیارد انسان موحد ما در کره زمین و در جغرافیای بشری انسانها داریم. روزگاری را در جامعه بشری پیامبر بزرگوار اسلام رقم زد که سرآمد همه ارزش‌های انسانی بود، از علم، اخلاق، امنیت، پیشرفت، عدالت، ظلم‌ستیزی، کفرستیزی، شرک‌پرستی در مجموع پیامبر بزرگوار اسلام در عرصه‌های مختلف که طبیعت یک انسان ضرورت داشت بر اساس مکانیزم روحی و جسمی که بشریت را خداوند در وجود یک انسان قرار داده بود، پیامبر بزرگوار اسلام الگوسازی نمود. اما متاسفانه که اگر ما امروز مقایسه کنیم پیشرفت‌های همه‌گونی که در زمان پیامبر بزرگوار اسلام و بعد در زمان خلفا، اختصاصاً در زمان حضرت علی علیه السلام و بعد در مجموع هرگاه ما زندگانی ائمه را در قضایای اجتماعی و سیاسی و ارزشی انسانها اگر بررسی میکنیم، مصداق زمان پیامبر بزرگوار اسلام در عرصه پیشرفت‌های همگونی بودند. اما از آن روزی که مسلمانان متاسفانه از مسیر اصلیش، از خطی که پیامبر، از پالیسی که پیامبر بزرگوار اسلام ترسیم کرده بود عدول کرد، امروز می‌بینیم که مسلمانانی که علم را برای جامعه بشری من حیث یک جهیش، من حیث یک انقلاب به ارمغان آورده بود و دنیای اروپا و دنیای شرک و دهریت و کفر از او توانستند امروز خود را به میزان اونچنان قله‌های سعادت برسانند که امروز ما ریزخور کسانی هستیم که در ابتدای اونا یک ساعتی که مسلمانان در اون زمان کشف کرده بود فکر میکردن و تبلیغ میکردن که این در حقیقت یک شیطان است. اما امروز ما دستاوردهای که باید از آن مسلمانان در عرصه تکنولوژی، در عرصه سیاست، در عرصه مدیریت، در عرصه اقتصاد و در همه زمینه‌ها ما باید الگو می‌بینیم. اما متاسفانه که امروز می‌بینیم ما ریزخور حال دیگران هستیم. علت در اینجا
مسلمانان از موقف عملی که باید بر اساس معیارهای اسلامی و اسلام را بر اساس یک زندگی حیاتبخش عمقودی میتوانست در زندگانیشان تطبیق کند، متاسفانه نکردند. امروز اگر ما باید امت اسلامی را مورد بحث قرار بدهیم، از امت اسلامی بگذاریم جامعه اسلامی افغانستان را، ملت افغانستان را، دلیلی که ما 35 سال با مشکلاتها، دربدریها، تباهیها مبتلا هستیم چیه؟ همه میدانند که پیامبر ممثل وحدت و توحید، پیامبر ممثل عزت و سربلندی و شکوه انسانها. هر با ما مؤلفه های وحدت و توحید را در زندگانی مسلمانان از محوریت قرآن و سنت ما اگر مورد بحث قرار بدهیم، به مراتب بیشتر از آن است که ما امت اسلامی اختلاف نظر در بسا موارد فکری داریم. پس چرا ما عامل نیستیم، عامل عملی قضیه نیستیم؟ چرا ما اقتدای راستی به پیامبر نداریم؟ آیا این کفایت میکند که ما سالیانه یک روز را تحت عنوان میلاد پیامبر و یا یک هفته را به نام هفته رحمت للعالمین یا هفته وحدت که اختلاف در بین برادران اهل تسنن و تشیع در رابطه با روز ولادت پیامبر روی دلیل است که تحت عنوان هفته رحمت للعالمین در این سرزمین نامگذاری شده است سال روز پیامبر بزرگوار اسلام. آیا واقعا این بسیطه است؟ نخیر. ما اگر بخواهیم واقعا تعبیر یا تغییر در زندگانی خود داشته باشیم، باید گام‌های عملی را در راستای زندگی روزمره خود از خانواده گرفته تا جامعه، تا سیاست و اقتصاد و همه تا همه مسائلی که برای انسانها ضرورت است، اگر ما اقتدای راستین به اسلام و پیامبر بزرگوار اسلام و سیره پیامبر و سنت پیامبر داشته باشیم و می داشتن مسلمانان امروز به این روزگار مبتلا نمیشویم. پس ما فقط و فقط اکتفا کردیم با یک سلسله شعائر بی بنیاد که گام‌های عملی بر نداشتیم. علمای بزرگوار حضور دارند. اسلام در حقیقت یک عمل است، عمل کردن است، یک شیوه است که تو اگر در اون شیوه، در اون سلوک و در اون مسیر گام برداشتی، حرکت عملی کردی، سعادتمندی نصیبت می‌گردد. اگر خدای نخواسته تنها شعار بود، همین طور است که امروز ما مسلمانان جهان، مخصوصا مسلمانان افغانستان مواجه هستیم. بنابراین امیدوار هستم که ما بر محوریت پیامبر بزرگوار اسلام که محور توحید و وحدت است، محور عزت است، محور یگانگی است،
ابتدا کنیم بر اساس فرمان خدا ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. اگر ما حاضر نشدیم که باز هم به شکل گذشته ها سنها اکتفا و شعار دادن ها داشته باشیم، نماز ما معنای معنویت خود نداشته باشد، روزه ما نداشته باشد، جهادی که قبلا داشته با حالا جهاد حرکتی دیگره، شکلی دیگره، نحوه دیگری را برای خود گرفتن که او عبارت از یک حرکت سالم در راستای بهبودی، رفاه و آسایش و استقرار عدالت. هرگاه در یک جامعه خبری از عدالت باشد در اونجا جز وحشت، تباهی، دربدری چیزی دیگری نخواهد بود. پیامبر بزرگوار اسلام با یک کمیت بسیار محدود ولی عامل عدالت، عامل تقوا و طهارت، عامل همین ارزش‌ها بودند که پیشرفت کردند. اگر ما هم در آن مسیر یک حرکت جدید بنریم را در برخوردهای خود، در طرز دید خود، تفکر خود و راه و روش خود عملا به اثبات نرسانیم، یقینا روزگار ما عوض نخواهد شد. ما از یک طرف میاییم از پیامبر من حیث پیامبر وحدت و اتحاد یگانگی فریاد میکشیم، تجلیل میکنیم، از طرف دیگر عملا علیه انقلاب و نهضت پیامبر عمل میکنیم که همانا تفرقه های قومی، تفرقه های مذهبی و دهها مسائل دیگر در جامعه ما حضور ماست. ما اگر بر اساس مؤلفه های وحدت مسلمین و مسلمان ها اگر بحث بکنیم از محوریت قرآن، از آدرس قرآن و سنت پیامبر، یقینا ما دیگه این مشکل نمیتونیم داشته باشیم. چون متاسفانه ما اصلا بیگانه هستیم از اصل، اساس، روش عملی پیامبر و اسلام. روی همین رسیدهای تحت عنوان قومیت عمل میکنیم، گاهی تحت عنوان مذهب عمل میکنیم، گاهی طبقه های دیگری را. پس یقینا انتظار سعادت را نداشته باشیم. اگر ما بخواهیم که سعادتمند شویم باید ما